یه شیرینی فوق‌العاده ترد و خوشمزه و در عین حال زیبا براتون آوردم که کنار یه استکان چای حسابی میچسبه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. اگر طرفدار رسیپی‌های امتحان شده و فوق‌العاده راحت هستید، پیشنهاد میکنم که تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. 125 گرم روغن جامد باز شده رو به همراه 100 گرم پودر قند و نصف قاشق چایخوری هل ساییده شده داخل ظرف میریزیم و با دور تند همزن انقدر هم میزنیم تا کاملا کرم رنگ و حجیم بشه. من روغن جامد رو روی گرمای ملایم اول باز کردم و بعد میذارم کنار تا کاملا خنک بشه و بعد پودر قند رو بهش اضافه کردم. وقتی به این مرحله رسید موادتون رو دورگیری کنید و بعد یک عدد تخم مرغ کامل به همراه یه نصف زرده تخم مرغ رو داخل مواد میریزین و اگر دوست داشتید میتونید یه مقدار وانیل هم بهش اضافه کنید و هم بزنید. اگر از وانیل استفاده کردید اندازه نوک قاشق چایخوری کافیه. مواد رو فقط در حد مخلوط شدن هم میزنید. این شیرینی خیلی راحت آماده میشه و فوق‌العاده خوشمزه است. پیشنهاد میکنم که حتما برای ایام عید آماده کنید. مطمئنم که لذت میبرید. بعد از اینکه موادمون رو هم زدیم، اگر دوست داشتید میتونید یه مقدار زعفران غلیظ دم شده بهش اضافه کنید برای عطر و رنگ بهتر. 125 گرم آرد سفید قنادی رو به همراه 125 گرم آرد برنج الک میکنیم و داخل مواد میریزیم و با لیسک موادمون رو هم میزنیم. یه نکته رو که بهتر اینجا به شما بگم این هستش که توی تمام رسیپی‌ها بهتره که یه مقدار از آردتون رو بردارید، چون میزان جذب مایعات توی آردها متفاوته. اگر که کل آرد رو به یک باره استفاده کنید ممکنه که شیرینی شما خشک بشه یا ترک بخوره. پس همیشه 3-4 قاشق از آرد موادتون رو بردارید و اگر لازم شد اضافه کنید. من مواد رو کاملا ورز میدم تا یه خمیر نرم و لطیفی داشته باشم. ببینید خمیر شما باید کاملا لطیف باشه اما خیلی چسبنده نباید باشه. خمیر رو بین 2 نایلون قرار میدم و به ضخامت 4 میل این خمیر رو باز میکنم. اگر دوست داشتید که خمیرتون رو بینش مارمالاد قرار بدید میتونید ضخامت خمیر رو 1-2 میل در نظر بگیرید و بعد کاتر بزنید. این خمیر رو ما باید بعد از اینکه کامل باز کردیم داخل سینی قرار بدیم و بذاریمش داخل یخچال تا نیم ساعت استراحت کنه. بعد از اینکه از داخل یخچال خارج کردید میتونید کاتر بزنید. من چون میخواستم شیرینیم رو به صورت تکلپه‌ای درست کنم به خاطر همین ضخامت خمیر رو 4 میل در نظر گرفتم. بعد از اینکه خمیر رو از داخل یخچال خارج کردم به دلخواه خودم روی اونها رو با خطکش یه مقدار طرح انداختم و بعد با کاتر برش زدم و داخل سینی فر که کاغذ روغنی پهن کردم چیدم. اگر موقع کاتر زدن و برداشتن خمیر دیدید که به مشکل میخورید نشون میده که این خمیر شما توی محیط یه مقدار گرم شده. پس مجدد داخل یخچال قرار بدید تا دوباره خودش رو بگیره و برداشتنش از روی سطح کار آسون باشه. من روی نصفی از شیرینی هام رو بادام میذارم و مابقی رو بعد از اینکه خارج کردم پودر پسته میریزم. من فر رو از 1 ربع قبل با دمای 180 درجه گرم کردم و این شیرینی ها رو داخل فر میذارم به مدت 15 تا 20 دقیقه. یه مقدار که زیر شیرینی هامون طلایی شد نشون دهنده پخت کامل هست و از داخل فر خارج میکنیم. اگر داخل تابه دوست داشتید درست کنید از نیم ساعت قبل شعله پخش کن رو روی حرارت قرار بدید و کف تابتون رو یک کاغذ روغنی پهن کنید و این شیرینی ها رو بچینید داخل تابه و به مدت 15 دقیقه روی حرارت متوسط رو به پایین این شیرینی ها رو بپزید. حتما هم روی درب تابتون دمکنی استفاده کنید و بعد از 10 دقیقه تا 12 دقیقه که از پخت شیرینی ها گذشت حتما شیرینی هاتون رو چک کنید. هر زمان زیرش طلایی شد از روی گاز بردارید.
من روی شیرینی هام رو با شکلات آب شده و پودر پسته تزیین کردم. شما هر طور که دوست داشتید میتونید تزیین کنید. اگر دوست داشتید شیرینیاتون رو به مدت طولانی نگه دارید، داخل یه ظرف دربسته در جای خشک و خنک به مدت 1 ماه قابل نگهداریه و داخل فریزر هم به مدت 2 ماه میتونید این شیرینی ها رو نگه دارید. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی‌نهایت سپاسگزارم. تا یک